من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم. الان دو کلمه روی سخن با کفار با مشرکین. کفار و مشرکین همیشه میگفتند متى هذا الوعد متى هذا الفتح. این که شما میگید خدا ما را مؤاخذه میکنه، خدا ما را میگیره، خداوند فیصله میکنه، این فیصله، این فتح به معنی فیصله هست. این فیصله الهی کی هست؟ زودتر بیاد، زودتر ما مؤاخذه بشیم، زودتر ما گرفتار بشیم به عذاب. خودشون میخواستن. همش در زندگی مکی که رسول الله اونجا بود همینو میگفتند و مسخره میکردند، چون که حریف خودشون کسی را نمیدونستند. الله الان میفرماید در اینجا بعد از این که زندگی مکی تمام شد، سال دوم هجری بود جریان بدر، الله میفرماید ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. اگر شما طلب فیصله میکنید همانا فیصله شد. فیصله شد آمد. همینه که شکست خوردید در این جنگ که وقتی که صحابه حمله کردند 70 نفر، نه 70 نفر معمولی، تمام اعضای مجلس دارالندوه کشته شدند. دارالندوه اون مجلسی بود، پارلمان مشرکین و قریش مکه، در اونجا شیوخ می نشستند، بچه ها را نمی گذاشتند، جوانک ها را اونجا نمی گذاشتند، آدم های پخته می نشستند. ابو جهل تشریف داشت، عتبه و شیبه بود، امیه بود، بزرگ هایشون، کله گنده هایشون اونجا بودند. همه اونها اینجا کشته شدند، هیچ کس باقی نماند. فقط ابو سفیان در رفت، چون از اون طرف رفت، از اون مسیر رفت، کسی دیگه باقی نماند. افراد معمولی کشته نشدند. اینها در دارالندوه میخوانیم انشاءالله در بحث هجرت میاد. همینها نظرات و دیدگاه های مختلفی داشتند درباره رسول الله. یکی میگفت که بیرونش کنیم، یکی میگفت که زندانش بکنیم، یکی میگفت که بکشیمش. در همین آیات می آید. همینها که نظراتی دادند و شیطان به شکل شیخ نجدی اونجا شرکت داشت و آخر مشوره ابو جهل را تایید کرد، گفت بهترین چیز همینه که بکشید او را. همینها را الله تعالی 70 تا از همینها کشت. اونایی که رؤوس بودند، اونایی که اصلی بودند، و 70 تا دیگر را الله تعالی از بهترین هایشون اسیر کرد. بقیه پالخت ها فرار کردند، هیچ که تو میدان نماند. لذا الله می فرماید شما فیصله می خواستید، فیصله شد. و ان تنتهوا فهو خیر لكم. الان اگر باز بیایید از مخالفت با توحید، از مخالفت با رسول الله، از مخالفت با دین، بهتر است، به نفع شماست. اما و ان تعودوا نعد. اگر شما برگردید ما هم برمیگردیم. اگر شما دوباره بیایید به همین مسیر مخالفت،
ما هم میاییم به مسیر زدن شما، به مسیر عذاب شما، در جهت از بین بردن شما. و هیچ وقت مغرور نباشید بر امکاناتی که دارید، بر مال و منالی که دارید. ولن تغنی عنکم فئتکم شیئا ولو کثرت، هرگز نفع نمیده، دفع نمی کند از شما، نفع نمیده و دفع نمی کند. فئتکم جماعت شما، چیزی، پارتی شما، گروه شما، هر چه داشته باشید، هر چقدر زیاد باشد، ولو کثرت، ولو اینکه زیاد باشد فئت شما، و ان الله مع المؤمنین. این علت است، این علت است، چون که خدا با مؤمنین است، با شما نیست. شما هر چه داشته باشید شکست میخورید، رو به زوال هستید. خب این قانون اول جهاد بود. همان گونه که مسلمانان مردانه در میدان بدر جنگیدند، هر مسلمان در هر میدان مرد باشد، بزدل و سست نباشد، ترسو نباشد. پس الله عزوجل دوست دارد بندگانش مؤمنین با شهامت باشید. شما در هر کاری خدا دوست دارد که شما شهامت داشته باشید، غیرت داشته باشید. الله تعالی خودش غیور هست، با غیرت را دوست دارد. بعضی وقت مردم به ناحق متاسفانه می ایستند، بر ایستادگی می کنند. این که مذموم هست، این ناپسندیده است، اما بعضی وقتا به خاطر حق خودشون، حقشون تلف میشه، می ایستند، میگن جان ما بره، ما حقمون را می خواهیم و از کسی هم پروا ندارند، ولو اینکه ضایع کننده حق دولتی باشد، قدرتی باشد، سرداری باشد. الله عزوجل همین میخواد که انسان باید دنبال حق، ولو اینکه از مسیر قانون و راه قانونی باشد، باید برود و انسان نباید سست باشد. الله عزوجل استقامت را، ثبات را دوست دارد. این قانون اول بود. قانون دوم، یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و رسوله، ای مؤمنان اطاعت خدا کنید و اطاعت رسول بکنید. در همون غیرتی که دارید نه بر اساس هوای نفس باشد، نه بر اساس نفسانیت و عنانیت باشد، بر اساس اطاعت خدا و رسول، یعنی در چارچوب شریعت، در چارچوب قانون الله. نه اینکه هرچی که من دلم میخواد اینا بگم غیرت، نه. دوم اینه که اطاعت خدا و رسول. ولا تولوا عنه و انتم تسمعون، پشت ندهید، اعراض نکنید از رسول الله در حالی که شما میشنوید. یعنی میشنوید چی میگه، لذا پشت ندید، اعراض نکنید. مثل منافقان نباشید، مثل مشرکان نباشید، گوش میکنند اما نمیشنوند، حالیشون نمیشه، متوجه نمیشن، چون که خدای عزوجل فهم را از اونها سلب کرده. ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا، نباشید مثل آنانی که میگویند با زبان شنیدیم و هم لا یسمعون، آنها نمیشنوند، چون اعتقاد ندارن، عمل نمی کنند. لذا انسان اگه بگه شنیدم، چشم، عمل نکند، به درد نمی خورد. ان شر الدواب عند الله، خب اونها چرا و هم لا یسمعون؟ چون مهر جباریت بر دل اونها خورده، بر گوش اونها خورده. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. اینا شر دواب هستند، بدترین موجودات چارپا هستند. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون، بدترین چارپایان یا بدترین مخلوقات زنده نزد الله اون انسانهای صم هستند، اون انسانهای ناشنوا هستند. البکم، اون انسانهای لال هستند. الذین لا یعقلون، اونهایی که درک ندارند، عقل ندارند.
ولو علم الله فیهم خیرا لاسمعهم. الله اگر در وجود اونها خیری میدید، یعنی انابت، منظور از خیر چی هست؟ انابت، حق طلبی اگر میدید، لاسمعهم، الله اونها رو میشنوانید، یعنی هدایتشون میکرد. اما هیچ انابت نیست، همش در وجود اونها چیه؟ اناد است. ولو اسمعهم، اگر به سبب همین اناد اگر الله اونها را بشنواند، لتولوا وهم معرضون، اونها بر میگردند در حالی که اعراض میکنن، پشت میدهند، یعنی عملا اونها پشت میدهند، قبول نمیکنند. پس ای مسلمان شما مثل اونها نباشید. فرق مسلمان و کافر چیه؟ فرق مسلمان و منافق، منافق میگه چشم ولی عمل نمیکنه چون اعتقاد نداره. مسلمان وقتی که میگه چشم باید عمل بکنه. لذا در هر کاری اطاعت خدا و رسول. الان اطاعت خدا و رسول اینجا بحث جهاد است، در جهاد، ولی این حکم کلی هست. اطاعت خدا و رسول، ما بگیم چشم و نکنیم خدا ناراضی میشه. در معاملات لازم است. ببین دستور شریعت چیه؟ دستور الله چیه؟ مبادا مرتکب حرام بشه، مبادا الله ناراضی بشه، ولو اینکه میلیاردها سود برای شما داشته باشه. اطاعت خدا و رسول لازمه. در مراسمات، مراسم عروسیه، مراسم عزاداریه، خوشیه، ناخوشیه، در هر چیز انسان مؤمن باید 100% مؤمن باشه. ادخلوا فی السلم کافه. فقط در مسجد مسلمان نباشیم، فقط در رمضان مسلمان نباشیم، فقط در حج مسلمان نباشیم، در همه شؤون زندگی باید اطیعوا الله و رسوله ولا تولوا عنه وانتم تسمعون. مثل کافران نباشیم، مثل منافقان نباشیم که چشم به زبانشون هست اما در عمل هیچ. باید در عمل نشان بدیم که ما مسلمانیم. این دومین قانون هست که اینجا به صورت کلی گفته شده و وقتی که وارد جزئیات بشیم لذا باید مسائل معاملات را بدونیم، مسائل مراسمات را بدونیم، سنت را بدونیم، بدعت را بدونیم، همه چیز را بدونیم. از هر آنچه که خلاف دستور خدا قرآن است و خلاف سنت رسول الله است از اون به جد پرهیز بکنیم و احیاء سنت و احکام رب بکنیم. لذا این دستور دوم. دستور سوم، یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول. ای مؤمنان اجابت کنید دستور خدا را، اجابت کنید برای خدا و برای رسول خدا. اذا دعاکم لما یحییکم، هرگاه رب شما را فرا میخواند به سوی آنچه که مایه حیات شماست، به سوی آنچه که مایه حیات شماست. چیه مایه حیات ماست؟ بعضی گفتند لما یحییکم جهاد است، چون که جهاد موجب حیات امت است، باعث زندگی پرسکون دنیا و آخرت است. جهاد وقتی که باشه کافر پار از گلیمش بیشتر نمیاره، سر جاش مینشینه، به مسلمان ستم نمیکنه. الله عزوجل جهاد را مشروع کرده تا جلوی ظلم گرفته بشه، تا جلوی ستم گرفته بشه. جهاد ما به خاطر زیاده طلبی نیست، به خاطر جلوگیری از ظلم است. هر کافری که به حقش قانع شد ما با او جنگ نداریم. هر کافری که من در سوره توبه انشاءالله درباره جهاد مطلبی عرض می کنم که اونطوری که از جهاد بعضی ها ترسیم کردن یک فکر خشونتی و در واقع بگن که در اسلام خشونت است، نیست. الله عزوجل گفته اگر اونها صلح خواستند شما هم صلح بکنید، و این جنحوا للسلم فاجنح لها، شما هم صلح کنید. خب امکان داری که اونها خیانت کنن و توکل علی الله، بر خدا توکل کن، نترس. اگر کسی از کفار امان میخواست با شما مذاکره بکند شما بهش امان بدهید.
تمام صورت ها را الله عزوجل، راههای گفتگو را، راههای مذاکره را، راههای صحبت کردن را، برای اینکه خونریزی نشه، عدالت بشه، هر کسی به حق خودش قانع بشه، الله عزوجل گذاشته. اما اگر کفار میخوان زیاده طلبی بکنند، پس شما به سوی اون چی که الله شما را میخواند، یعنی جهاد، شما اجابت کنید، برای جهاد آماده بشید. یک عرض کنم که تفسیر اینه، و دیگه در جهاد حیات هم هست، ولکم فی القصاص حیات، حیات هم هست. دوم، مراد از لما یحییکم قرآن است، اوامر و نواهی قرآن است. امر به معروف و نهی از منکر، این هم موجب حیات است، چون ایمان تقویت میشه. جالب اینه که هر دو اینها، بعضی متاسفانه از ما مسلمان ها تنگ نظری داریم، بعضی ها که در مسیر جهاد می روند بر علیه امر به معروف و نهی از منکر صحبت می کنند، بعضی که در مسیر دعوت الی الله قرار می گیرند، در مسیر امر به معروف و نهی از منکر قرار می گیرند، بر علیه جهاد صحبت می کنند، در حالی که اینها دو شعبه مهم از اسلام هستند. هدف هر دو یکی هست، هدف هر دو اعلاء کلمت الله هست، هدف هر دو توحید هست، هدف هر دو اینه که انسانها با خدا آشنا بشن هست. اما بعضی ها میگویند که این آیه درباره امر به معروف نیست، نهی از منکر، این آیه درباره جهادش، چرا شما تحریف میکنید؟ بعضی برعکس همدیگر را میکوبند. ببینید اینجا بحث جهاد آمده، بعداً بحث امر به معروف و نهی از منکر آمده. اینا دو تا شعبه هستند، هر کسی که توفیقی دارد هر دو شعبه را انجام بدهد. مثل این هست که یکی نماز، یکی زکات. شما که نماز میخونید، نه اینکه بر علیه زکات باید صحبت بکنید، یا زکات انجام میدید دیگه از نماز معاف نمیشید. هر وقتی که جهاد لازم بود، شما ولو اینکه دعوتگر باشید باید جهاد بکنید. هر وقتی که امر به معروف و نهی از منکر لازم بود، شما ولو اینکه مجاهد باشید باید امر به معروف و نهی از منکر بکنید، دعوتگر باشید. مجاهد همون دعوتگر است، دعوتگر همون مجاهد است. امروز تفکیک کردن، شعبه شعبه کردن به خاطر ضعف و سستی ما. الان که ضعف را پذیرفتیم، هر کسی در هر شعبه میره برای دیگری دعای خیر بکنه و دیگری را تشویق بکند. لذا الله عزوجل می فرماید شما اجابت کنید اون چیزی را که حیات شما در اون است. حیات لما یحییکم قرآن هست، اوامر قرآن، نواهی قرآن، و مردم را از این به این اوامر امر کردن، از این نواهی بازداشتن. حیات این است. چنانچه قال مجاهد والجمهور المعنى استجیبوا للطاعه وما تضمنه القرآن. شما در باب طاعت اجابت کنید، عبادت خدا به جا بیاورید و هر چی که قرآن گفته من اوامر و نواهی. جهادی که از اون اوامر است، مردمان را به سوی نیکی دعوت کردن یکی از اوامر، هر دو یکی هستند. گاهی با شرایط بستگی داره، گاهی این مهمتر میشه، گاهی اون مهمتر میشه. بله، ففیه الحیات، الحیات الابدیه و نعمت السرمدیه. در این که ما دستورات قرآن را به جا بیاوریم، حیات ابدی ما در همین است. بهشت که نعمت سرمدی است در همین است. پس استجیبوا لله و للرسول اذا دعاکم لما یحییکم، ای الی، لام به معنی الی است، الی ما یحییکم. الله و رسول شما را میخواند، شما را دعوت میده به سوی اون چیزی که مایه حیات شماست. مایه حیات شما در این دنیا است یعنی جهاد، یا مایه حیات شما در اون دنیا است یعنی بهشت، حیات ابدی و نعمت سرمدی که خواندیم.
واعلموا ان الله يحول بين المرء و قلبه. این برکت اول استجابت است. بدان که الله حائل است بین انسان و قلبش. تفسیرهای زیاد مفسرین کردن، اما من به یک تفسیر که حضرت شیخ ما رحمه الله تفسیر می کند اکتفا می کنم. الله بین شما و قلب شما حائل است. یعنی چه؟ یعنی اگر شما جهاد کردید، شما امر به معروف کردید، به برکت این جهاد و به برکت این امر به معروف و نهی از منکر خداوند به شما ربط القلب نصیب می کند. یعنی دل شما را قرص می کند، خود شما چنان قوی و محکم میشید که هیچ کسی نمی تواند شما را از مسیر منحرف بکند. چون که انسان همیشه در خطر است. قلب به دست خود انسان نیست. گاهی انسان عمل میکند اما در آخر خاتمش خراب میشه. خدا پناه بده. اما به برکت جهاد و به برکت امر به معروف و نهی از منکر خودتون چی؟ قوی میشید. الله بین مرء هست، بین انسان است و قلبش ربط القلب نصیب میکند. دل را گره میزند، دل را قرص میکند. دیگه این دل اصلا از مسیر حق منحرف و منصرف نمیشه. و انه الیه تحشرون. ای واعلموا انه، بدانید که شما به سوی الله حشر میشوید، به سوی الله برگردانده میشوید و جمع میشوید. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. اینجا امر، اگر اونجا جهاد است اینجا امر به معروف و نهی از منکر است. این نهی از منکر ببین در کنار هم قرار گرفتند، اینا لازم و ملزومند. الله می فرماید بترسید از آن فتنه، از آن گناهی که از آن عذابی که وقتی بیاید لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، نمی رسد اون فتنه، اون عذاب به کسانی که ظلم کردند از شما. فقط مال ظلم کنندگان، مال گناهکاران نیست، مال همه هست. بترسید. اینجا الله تعالی فرموده بترسید، پروا داشته باشید، باک داشته باشید، عنایت داشته باشید که منظور از فتنه عذاب هست، اما عذابی که به سبب منکر میاد. بعضی گفتند، بعضی که روح و ذوق جهادی دارند این آیه را هم به سوی جهاد تفسیر میکنند. فتنه ترک جهاد است میگویند. ترک جهاد اگر کردید عذابی میآید، دشمن مسلط میشه، اون وقت فقط اونهایی که ترک جهاد کردن، شرایط جهاد داشتند و ترک کردند، اونها را نه، تر و خشک را همه را میسوزاند، همه را در بر میگیرد. ذلت که بیاد، خاری که بیاد، کفر که بیاد، ظلم که بیاد، خوب و بد نمیشناسد. یا اینکه فتنه عذابی که به سبب منکرات انجام میگیرد. مثلا خدا پناه بده در یک جامعه زنا هست، میخواری و شراب نوشی هست، فساد هست، ربا هست. اینها گناهانی هستند که خداوند سخت بیم داده ما را. اینها گناهانی هستند که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرموده بر این گناهان خیلی از اثرات سوء متوجه جامعه میشه. مثلا قتل و هرج و مرج میشه، مثلا قحط و خشکسالی میشه، مثلا بیرونقی و کساد بازار میشه. خب به خاطر همین گناهان، زنا، شرابخواری و ربا. خب وقتی که بازار کاسد شد فقط برای همون رباخواران میشه، وقتی که قتل و هرج و مرج شد فقط برای همون گروه گناهکاران میشه، وقتی که قحط آمد به سبب زنا آیا فقط برای همون بلا نسبت زانیان میشه یا برای همه میشه، برای نیک و بد؟ پس عذابها مرتب هستند بر معاصی، بر گناهان. اگر افراد جامعه مسئولیت نشان ندهند، خودشون را مسئول ندانند، جلو اینها را نگیرند، کسانی هستند که
تبلیغ میکنن این کارها را. کسانی هستند در همین بازارهای ما، بیخ گوش ما، در کنار مسجد ما و مساجد این شهر می و شراب می فروشند. مردم یا می خرند، چیزهای مبتذل می فروشند. اگر جلو اینها را ما نگیریم، اگر احساس مسئولیت نکنیم، عذابی خدای نکرده اگر متوجه بشه، زلزله بیاد، سیل بیاد، قحط بیاد، اون وقت من ملا را هم میگیرد و اون بازاری را هم میگیرد. پس الله عزوجل سخت بی میدهن ما را. این تلنگر بزرگی هست که باید تک تک افراد، هم عالم هم غیر عالم، دعوتگر، تبلیغی، ریش سفید، معتمد، تحصیل کرده، جوان با ایمان، هر کسی باید احساس مسئولیت کند. اگر میتواند با دست جلوی منکر را بگیرد، اگر نمیتواند با زبان حداقل تبلیغ بکند، بگوید نکنید این کار را، برنامه ریزی بشه، مشوره بشه چطور در شهر خودمون جلوی منکر را بگیریم که اگر این منکر جلویش را نگرفتیم آخر بلایی برای خود ما میشه. حداقل به خاطر خودمون باید جلویش را بگیریم. لذا الله می فرماید واتقوا فتنة، بترسید از آن فتنه ای، از آن عذابی که لا تصیبن الذین ظلموا، نمیرسد به آنانی که ظلم کردن از شما خاصتا فقط. واعلموا ان الله شدید العقاب. این چی هست؟ این نسخه تقواست. میخوای تقوا حاصل کنی؟ بر صفحه دلت بنویس و بدان که ان الله شدید العقاب، الله سخت عذاب میده. وقتی که ما یقین بکنیم که عذاب خدا سخته، اون وقت تقوا میاد. واذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض، بشارت است. شما حرکت کنید از خدا برکت، از خدا نصرت، از خدا یاری. ببینید شما اندک بودید، چطور خدا شما را کمک کرد. الان هم شما را خدا کمک میکند. واذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض، بدانید زمانی که شما اندک بودید، شما اصحاب از نظر عدد اندک بودید. مستضعفون فی الارض، ضعیف بودید به اعتبار قوت در زمین. منظور از فی الارض زمین مکه هست، سرزمین مکه هست. تخافون ان یتخطفکم الناس، شما می ترسیدید که مردم شما را بربایند، مردم شما را بغاپند، مردم شما را از بین ببرند. مردم منظور مشرکین مکه. فآواکم، الله شما را جای داد در مدینه. و ایدکم بنصره، و الله شما را تایید کرد با نصرت خودش، با یاری خودش. و رزقکم من الطیبات، الله شما را رزق و روزی داد، از مالهای پاکیزه داد. لعلکم تشکرون، شاید شما شاکر باشید، شما شکرگزار باشید. شما را خدای عزوجل این همه نعمت داد به این خاطر. ببینید الله عزوجل این آیات را شما با هم دیگر ربط بدید. اول به ما گفت اطیعوا الله و رسوله، بعد از اطاعت خدا و رسول گفت واتقوا، بترسید. بعد از ترسیدن ما را گفت از منکرات جلوگیری بکنید. اینها همه با هم مرتبطند. اعلم انه تعالی لما امرهم، اعلم انه تعالی، الله تعالی وقتی که امر کرد بطاعت الله و طاعت الرسول، ثم امرهم باتقاء المعصیه واتقوا فتنه، بعد از اون ما را برحذر داشت از گناه، از معصیت. اکد ذلك التکلیف بهذه الآیه، بعدا اون تکلیف را با این آیه واذکروا اذ انتم مورد تأکید قرار داد. الان شما قوت گرفتی، شما در بدر اونها را شکست دادید، خدا شما را به شما توانایی داد، مال داد، نیرو داد. اون روزی که ضعیف بود شما را خدا کمک کرد، الان هم کمک میکند. پس ادامه بدهید این مسیر را. ببین عزیزم، ما شرایط خودمون را هم باید بسنجیم. ما چی بودیم، چی داشتیم، از نظر دین، از نظر
تقوا، از نظر علم، از نظر دانش. همین اطراف ما چند سال پیش، 50 سال پیش، کسی پیدا نمیشد که جنازه بده، کسی پیدا نمیشد که جزئی ترین مسائل را بلد باشه. از نظر مادیات، از نظر دنیا، تو خونه یک کیسه آرد گیر نمی آمد. ثروتمندترین آدم اون بود که یک جوال گندم یا یک کیسه آرد داشته باشه. دیگه این سرمایه‌دار بود، بقیه مردم همین نداشتند. ولی ببینیم خدای عزوجل به ما چه نعمتی داد، هم نعمت دین، هم نعمت دنیا. الله عزوجل بر اساس شرایط صحابه داره یادآوری میکنه. ما الان در واقع به زبان حال ما را هم خطاب میفرماید. شما شرایط خودتون را نگاه کنید. تا چند وقت پیش تو چادرها زندگی میکردید، تو خونه های گلی زندگی میکردید، کوچکترین امکانات نداشتید، از مسائل اولیه دین خبر نداشتید، از خدا و از توحید و از نماز بی خبر بودید. مقدسترین چیز برای شما این زیارت ها بودند و این ملک سیاکوها و بیبی دوست ها بودند. اما امروز الله به شما عقل داد، به شما فراست داد، به شما علم داد، به شما ایمان داد، به شما رزق داد، به شما امکانات داد، به شما فرهنگ داد، تمدن، پیشرفت. الان شما به طریق اولا باید شکر این نعمت را به جا بیاورید. شما باید امر به معروف بکنید، نهی از منکر بکنید. لذا این نعمت ها را الله عزوجل به این خاطر یادآوری می کند شما شکرگزار باشید. لعلکم تشکرون، شما تشکر کنید. تشکر از خدا چی هست؟ اینه که تمام دستورات خدا را من و عن، یک به یک در زندگی خودتون، بر خود، بر خانواده، بر محیط، بر بازار، همه جا پیاده بکنید. 100% مسلمان بشید. در بازار با تقواترین انسان، در مسجد عابدترین انسان، در خانه با اخلاقترین انسان، در هر جا نمونه الگو باشید. الله عزوجل این را دوست داره. این هست شکر نعمت. و دستور چهارم را الله صادر می فرماید: یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول. بعد از اینکه این همه نعمت بهت داده، مبادا خیانت کنی. خیانت نکن با خدا و رسول. لا تخونوا الله والرسول و تخونوا اماناتکم. و همچنین خیانت نکنید با امانت های خودتان، اون چیزی که در میان خودتون هست، به عنوان امین قرار گرفتید. خیانت نکنید و انتم تعلمون، شما هم میدانید که خیانت چقدر مذمت دارد، چقدر بد هست. ببینید درباره این آیه هم گرچه شأن نزول زیادی گفتند، ولی ما وقتی که آیه بدون شأن نزول فهمیده میشه، چرا ما دنبال بریم شأن نزول و آیه را حصر بکنیم به همون مورد، در حالی که درباره شأن نزول هم اختلاف است. برخی میگن درباره ابو لبابه رضی الله تعالی عنه است که به یهود اشاره کرد پیغمبر شما رو میخواد بکشه، بعداً به ستون مسجد النبی خودش را بست تا 6 روز یا 7 روز. بعضی میگن اشاره به حاتب ابن ابی بلتعه است که نامه را به سوی اهل مکه نوشت، شما خواندید. بعضی میگن درباره فلان واقعه است. اصلش اینه که عام هست. امروز من و تو را خطاب میکند. دیروز خطاب به اونها بود، امروز خطاب به ماست. ما خیانت نکنیم. یک خیانت با خدا و رسول هست و یک خیانت فی ما بین هست. همه نوع خیانت ها را نکنیم. کسی مالی به دست شما میده، شما امین هستید، خیانت نکنید. کسی رازی به شما میگه به کسی نگو، شما امین هستید. اگر به کسی گفتی خیانت کردی. ناموس کسی در کنار شما هست، در همسایگی شما هست، شما امین هستید. از این همه مردم شهر شما را و محله شما را و همسایگی شما را انتخاب کرده، شما را امین خود قرار داده. لذا به چشم بد نگاه نکن. همه چیز به هر حال خیانت دارد. همه صورتها خیانت میتوند باشد. بسیاری از مردم هست از اسرار مردم با خبر بشی،
فوراً گزارش بده تا برایش چاه بده، برایش چاهی بزنی بیندازین را تو چاه. خیلی ها هستن میرن گزارش میدن به ناحق، اینا خیانت است نسبت به مسلمان. این آقا شناسنامهش اینطوره، این آقا مدرکش اینطوره، یک گزارش واهی، یک گزارشی که میخواهد در واقع اون را به چاه بیندازد، میخواهد در به درش بکند. اینا خیانت هستند، این خیانت ها فیما بینکم هستند. اینها را اگر مسلمان هستیم نباید انجام دیم. و بزرگترین خیانت با خدا و رسول هست. در امر دین خیانت کردن و اون چیزی که مسلمانان انجام میدهند، اون فعالیتی که اهل دین انجام میدهند، اون فعالیتی که جهادگران انجام میدهند. مثلا مجاهدین قصد حمله دارند به کفار، جاسوس میره خبر میده که امروز مجاهدین میخوان از فلان مسیر حمله کنند، این خیانت هست. اهل دین یه فعالیت دینی دارند، فعالیت فرهنگی دارند، فوراً گزارشش را به دشمن بده تا دشمن جلو بگیره. اینا خیانت با خدا و رسول هست. چطور وجدان انسان راحت میشه که انسان با خدا خیانت میکند، با رسول خدا، خدایی که همه وجودش از او هست. الان نسبت به دین او میره با دیگران پیمان میبنده، نسبت به دین خدای عزوجل جلوگیری از دین خدا، برای جلوگیری از دعوت الله، برای جلوگیری از تعلیم دین، تعلیم قرآن، میره آله دست دیگران میشه. خیلی ها هستن افراد، باید این مسائل را ما بدونیم. یک جای یک چشمه‌ای جاری هست، یک جای یک نوری روشن هست، تعلیمی هست، بعضی میرن تحریک میکنن حتی آخوندها را که برید شما اختلاف ایجاد کنید، برید شما دو دستگی ایجاد کنید تا یک بهانه بشه جلوی این را بگیرند. این خیانت با خداست. این انسان فردا جواب خدا را چی میده؟ لذا خیانت صورتهای زیادی داره. شما خودتون تصور بکنید، هر کاری که جلوی خیر را بگیرد، هر اختلافی، هر گزارشی، هر دو دستگی، هر چی که جلوی کار دین را بگیرد، جلوی کار فرهنگی را بگیرد، جلوی دعوت الله را بگیرد، هر گزارشی این خیانت هست. این خطاب به اون خائنین هست. یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول. ای کسانی که ایمان آوردید شما خیانت نکنید، با خدا و رسول خدا خیانت نکنید. و تخونوا اماناتکم، و همچنین خیانت نکنید با امانتهای خودتان، یعنی فیما بین خودتان امین هم قرار گرفتید. و انتم تعلمون، در حالی که شما میدانید. و علموا انما اموالکم و اولادکم فتنه. گاهی میشه خیانت انسان به خاطر مال میکند، به خاطر فرزند میکند، زن و فرزندم محفوظ بماند، به من پول برسد، به من پاداشی گیر بیاد، مدالی بگیرم. الله می فرماید اینها همه فتنه هستند. اگر اجر می خواهی، و ان الله عنده اجر عظیم، نزد الله اجر عظیم هست. یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله. خدای عزوجل از بندگانش تقوا میخواد، خدا ترسی میخواد که همیشه در همه میدانها، بالخصوص در میدان جهاد، تقوا را پیشه بگیرند. اونجا بیشتر پروا داشته باشند، بیشتر رعایت کنند و ملاحظه کنند. الله تعالی وعده فرموده ان تتقوا الله، اگر شما تقوا داشته باشید، از خدا بترسید، از خدا پروا کنید، یجعل لکم فرقانا، خدای تعالی برای شما فرقان قرار میده. فرقان را تفسیر کردن تفسیرهای مختلف. اولین تفسیر و راجح تر که با موضوع سوره
همخوانی دارد، یعنی فتح و پیروزی. الله می فرماید اگر شما از خدا بترسید خداوند به شما فتح عنایت می فرماید، موفقیت عنایت می فرماید. علامه آلوسی رحمه الله می فرماید نصرا یفرق بین المحق والمبطل یا یفرق بین المحق والمبطل. خدا چنان یاری می کند که بین حق و باطل، بین کسی که بر حق و باطل هست فاصله و جدایی ایجاد میشه. چگونه؟ به اعزاز المؤمنین و اذلال الکافرین. مؤمنین را الله عزوجل عزت می بخشد و کفار را ذلت. پس این فتح، این موفقیت در صورتی هست که در وجود شما تقوا باشد. این در دنیاست، این نتیجه دنیوی هست. اما نتیجه آخرت چی میشه؟ و یکفر عنکم سیئاتکم و یغفر لکم. خداوند عزوجل گناهان شما را کفاره می فرماید، گناهان شما را پاک می گرداند و شما را مغفرت می کند. والله ذو الفضل العظیم. خداوند صاحب فضل عظیم هست، یعنی علاوه از مغفرت گناهان خداوند تعالی فضل دیگر هم بر شما می فرماید. به شما الله تعالی نعمتهای ویژه و خاص عنایت می فرماید. این همه انعامات به خاطر تقوا است. هم در دنیا می درخشاند الله شما را موفقیت و فتح نصیب می فرماید و هم در آخرت. و بعضی فرقان را تفسیر کردند. فرقان گفتند که خداوند تعالی به شما چنان قوتی و فراستی میده که حق و باطل را از هم تشخیص میدهید. این واقعا یک نعمت بزرگی هست که انسان چنان استعدادی داشته باشد، چنان تشخیصی داشته باشد که بتواند حق را از باطل، راست را از نادرست تشخیص بدهد. لذا این حکمت، این فراست، این استعداد و قوت با تقوا حاصل میشه. انسانی که خدا ترس باشد الله عزوجل به او نعمتهای عجیبی و نعمتهای معنوی خاصی عنایت می فرماید که دیگران از اون نعمت بی بهره هستند. لذا این به برکت تقوا است. واقعا این نعمت عظمایی هست، نعمت بزرگی هست. الله تعالی همه ما را با لباس تقوا ملبس بفرماید. و اذ یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک. اشاره هست به نکته دیگر که به یک نکته بسیار تاریخی و به صحنه عظیم. مشرکان تصمیم گرفتند که این در مکه بود. الله تعالی اون نعمتی که در مکه بر رسولش عنایت فرموده اون را یادآوری می کند. در مکه مکرمه تصمیم گرفتند که درباره پیغمبر خدا فیصله بکنند. با هم نشستند در دارالندوه، در همون جلسه که مجلس در واقع پارلمانیشون بود. تمام صنادید کفر و سرداران شرک اونجا حضور داشتند. در رأس ابو جهل بود، عتبه بود، شیبه بود، ولید بود، امیه بود، نضر ابن حارس بود، ابو سفیان بود، همه بودند. گفتند چیکار بکنیم، چطور مبارزه بکنیم با این پدیده جدید، منظورشون اسلام و نهضت رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. همیشه توطئه‌گران توطئه می کنند، اما الله کار خودش را می کند. و مکروا و مکر الله. این توطئه فقط بر علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم نبود، در طول تاریخ بر علیه اهل دین، اهل حق و جانشینان به حق پیامبر خدا بوده و هست. لذا نمونه از اون توطئه اینه که الله تعالی در اینجا
یادآوری میفرماید. مشوره دادند که چیکار بکنیم. میگویند که ابلیس هم در این مشوره شرکت کرد به شکل انسانی از شیوخ و معتمدین اهل نجد خودش را در آورد، چون نجد فاصله داشت، مال اونجا را کسی نمی شناخت، لذا از اونجا خودش را معرفی کرد و در جلسه حضور داشت. هر یکی یک پیشنهاد داد. یکی گفت که تنها راهش اینه که بگیریم و زندانش بکنیم، دربار رسول الله مشوره بود. دیگری گفت که تبعیدش بکنیم، اصلا از مکه بیرونش بکنیم. و آخر ابو جهل پیشنهادی داشت، دانای قوم و کسی که از همه بیشتر بلد بود و سخنش فصل الخطاب هم بود. او گفت که ما طوائف مختلفی هستیم، تیره های مختلفی هستیم، از هر تیره یک نفر تعیین بشه و برای اینکه از بین ببریم او را و بکشیم، لذا چند نفر تعیین بشند از چند قبیله، از چند قوم، و اینها برند همه بر او حمله بکنند، شبانگاه بر او حمله بکنند و او را از پای در بیارند. بعداً بنو هاشم کدوم یکی را مؤاخذه می کند، از کی قصاص می گیرد، دیگه چیزی باشه بین همه تقسیم می کنیم. شیطان تایید کرد و کف زد، گفت بهترین مشوره همین مشوره هست، همین رو عملی بکنید. لذا تصمیم گرفتند، جوانان را تعیین کردند، افراد را تعیین کردند، اوباشها را، و قرار شد که شب برند و کار را یکسره بکنند. الله عزوجل از طریق وحی به حبیبش خبر داد. رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیه های لازم را بیشتر درباره امانات مردم که امانت های در دست پیغمبر و محمد امین بود، اونها را به علی کرم الله وجهه سپرد و علی را گفت که شما هیچ احساس خطر نکن، در جای من قرار بگیر. خودش به خانه ابوبکر رفت و ابوبکر از روزها انتظار میکشید و رسول الله هم منتظر بود که کی دستور برسد. همه هجرت کرده بودند و ابوبکر به خاطر رسول الله منتظر بود. لذا به ابوبکر مژده داد که وقت رفتن هست و آماده باش که شب می رویم. و آن حضرت صلی الله علیه وسلم و ابوبکر همون شب حرکت کردند. اون شب وقتی که حرکت کردند، مشرکین اونجا که رفتند دیدند که پیغمبر نیست، علی را به جای پیغمبر یافتند. الله تعالی بعد سفر هجرت که در سوره انشاءالله توبه می آید تفصیلش، الله تعالی اینجا اون نجات را و اون لطف و احسان را یادآوری می فرماید. الله می فرماید و اذ یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک، زمانی که توطئه کردند برای شما، نسبت به شما توطئه کردند، نقشه کشیدند، الذین کفروا کفار در دار الندوه، لیثبتوک تا که شما را زندان کنند، لیثبتوک ای لیحبسوک حبس کنند، و یربطوک بالوثوق با زنجیر ببندند، او یقتلوک یا اینکه شما را از پای در آورند قتل بکنند، او یخرجوک یا اینکه شما را بیرون کنند. همه این نقشه ها را می کشیدند. و یمکرون و یمکر الله، آنها تدبیر می کردند، توطئه می کردند برای قتل شما. و یمکر الله، الله تدبیر می فرمود برای نجات شما. الله عزوجل هم برنامه‌ای برای نجات شما پیاده کرد. والله خیر الماکرین، الله عزوجل بهترین تدبیر کننده است. تدبیری که الله می کند اون تدبیر عملی هست، اون اجرایی هست. بعد از اون به هر حال آن حضرت صلی الله علیه و سلم رفتند و به مدینه طیبه رسیدند. و اذا تتلی علیهم آیاتنا، باز هم زجر و توبیخ بر
کفار. این آیات درباره یکی از سرداران کفر نضر بن حارث هست. یا بعضی از علماء یهود که سوره مدنی هم هست، آیات الهی را وقتی که می شنیدن می گفتن این که کاری نداره، ما میتونیم مثل این درست کنیم. اما بعد از اینکه میخواستند ارائه بدند، هر کاری میکردند نمیتونستند. یا اینکه من قبلا هم خدمت شما عرض کردم، بسیاری از کسانی که حتی بر علیه قرآن کتاب نوشتند و نقد کردند، از نگاه تاریخی، از نگاه جغرافی بر قرآن نقد دارند، اونها هم اعتراف دارند که بله ترتیبش طوری هست که کار کسی نیست که مثل این درست کند. اما تشبیه میدن به کتابهایی که انسانها و افراد نوشتند، مثل شاهنامه فردوسی و مثنوی مولوی و گلستان سعدی که اینها منحصر به فرد هستند. بعد از اینها هیچ کسی نتوانسته بر اسلوب اینها بنویسد. اون منکرین، کفار، مستشرقین بر این عقیدند که العیاذ بالله محمد نبوغ داشته، استعداد داشته و این حاصل استعداد و صلاحیتش هست. این قبول دارن که کسی نمیتونه. و این نضر بن حارث بعد از این که نتونست، این دعا کرد، گفت خدای، اینقدر احمق بود، گفت خدای اگر این قرآن حق است بر ما سنگ بباران. اما الله عزوجل اونها را به این عذاب گرفتار نکرد. علتش عرض می کنم. الله می فرماید و اذا تتلا علیهم آیاتنا، هرگاه بر آنان آیات ما، آیات قرآن تلاوت میشه، قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، آنها از روی تکبر میگویند ما شنیدیم، لو نشاء اگر ما بخواهیم، لقلنا مثل هذا، مثل این قرآن ما هم میگیم، ما هم درست میکنیم. ان هذا الا اساطیر الاولین، این قرآن نیست مگر افسانه پیشینیان هست، افسانه اولین هست، مثل کتابهای داستان. و اذ قالوا اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك، اونها می گفتند بار اله اگر این قرآن حق است و از جانب تو هست، فامطر علینا حجارة من السماء، بر ما سنگ بباران از آسمان، او ائتنا بعذاب علیم، یا ما را به عذاب دردناک مبتلا بگردان، برای ما عذاب دردناک بیاور. اما خدای عزوجل، خدای تعالی حلیم هست، تحمل دارد، بردبار هست. الله تعالی به خاطر یاوه‌گویی یک مشرک بیخرد فوراً عذاب نازل نمی کند. اولا از اصول عذاب این هست که تا زمانی که پیامبر اون قوم و امت در میانشون باشد عذاب نمیاد. رسول الله صلی الله علیه وسلم در مکه مکرمه بود و بعد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین هست، رحمت للمسلمین نیست، رحمت للعالمین هست، رحمت برای همه جهانیان هست. به برکت این رحمت حتی کفار از بسیاری از خشم و غضب الهی و از عذابهایی که مثل عذابهای اقوام گذشته بوده، خسف و غرق و سنگباران و امثالهم، این امت محفوظ است، بر این امت نمی بارد. لذا الله تعالی می فرماید و ما کان الله لیعذبهم و انت فیهم، خداوند اونها را عذاب نمیده تا مادامی که شما در میانشان هستید. بعد از اینکه رسول الله هجرت کرد، بعد از 1 سال اولین گوشمالی و اولین عذاب در بدر بهشون داده شد. سخت بود عذاب بدر، بسیار ناگوار بود، تلخ بود، کمرشون را شکست. و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون،
یکی دیگر از موانع را خداوند بیان میفرماید. خدا عذاب نمیده که اونها استغفار میکنند، اونها دعا میکنند. مشرکین استغفار هم میکردند، از خداوند معذرت خواهی میکردند، مغفرت میطلبیدند. قبلا خدمت شما عرض کردم که از این آیه و بعضی از آیات دیگه معلوم میشه که اگر اهل شرک، اهل کفر دعا کنند و نه تنها دعا کنند، عمل نیک انجام بدن، کار خوب انجام بدن، در دنیا نتیجه میگیرند. خدای عزوجل دنیا را و نعمتهای دنیا را و اجابتهای دنیا را مخصوص مسلمانان قرار نداده. اون چی که مخصوص مسلمانان هست نعمت آخرت است. نعمت دنیا مشترک است، هم مسلمان میتونه بهره بگیرد هم کافر، و الا اگر کافر را خدای عزوجل کلا محروم بکند و هیچ خیری بهش نرسد، خب اون به صورت اجبار میفهمد که بر باطل است، اون وقت در امتحان قرار نمیگیرد، جبران ایمان میآورد. لذا در دنیا هم امور وفق مراد مسلمان پیش میره، هم وفق مراد کافر پیش میره. کفار را الله میفرماید که اونها را خدا عذاب نمیده، اونها که استغفار میکنند، همیشه مغفرت میخواستند. ما خواندیم که حتی ابلیس بعد از اینکه طرد شد دعایی کرد، دعایش کامل نه ولی ناقص قبول شد و پذیرفته شد. پس اینها را هم الله تعالی عذاب نمیده و هم یستغفرون، تا زمانی که اونها مغفرت میخوان. الان هم بسیاری از کفار هستند، از مشرکین هستند، از اهل کتاب هستند، بر ادیان یهودی، بر ادیان مسیحی، بر ادیان شرکی امکان داره که دعا بخوانند، دعا و نیایش داشته باشند. خیلی هستند دعا میکنند، میروند تو کلیسا، میروند تو معبدها و روزهای خاصی برای دعا دارند. این دعاها بر اساس این آیه امکان داره که در امور دنیای اونها پذیرفته بشه، اما در امور آخرت نه. یک کار خوب انجام میدن، امکان داره که این کارهایشون در امور دنیا پذیرفته بشه، اما برای آخرت نه. درباره آخرت آیات متعددی تکلیفشان را روشن کرده. پس مفهوم آیه این هست، اون چی که جمهور میفرماید. اما حضرت شیخ رحمه الله میفرماید که منظور از وهم یستغفرون مشرکین نیستند، مؤمنین هستند. اون مؤمنینی که در مکه اسیر بودند، در مکه گرفتار بودند. لذا خدای تعالی اینو میفرماید، ایشون میفرماید تفسیر صحیح آیه این هست که خدا این مشرکین را عذاب نمیده، چون در وسط اونها، در میان اونها مؤمنینی هستند که استغفار میکنند. ما قبلا هم خواندیم که لو تزیلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا الیما. اگر این مسلمانان، در سوره فتح خواندیم، اگر این مسلمانان گرفتار، این ضعفا که نتونستند هجرت کنند، اگر اینها جدا بشند، فاصله بگیرند، از مکه برن بیرون، بعدا خدا عذاب میاره. از اون آیه حضرت شیخ رحمه الله استنباط کرده و استدلال کرده، میفرماید که تا زمانی که اون مؤمنین در وسطشون هستند و استغفار میطلبند، برای اون قوم عذاب نمیاد. پس گاهی میشه که یک جماعت اهل خیر، اهل دین، اهل حق در میان بقیه هستند، اینها نماز میخونند، دعا میخوانند، قرآن میخوانند، خدا را یاد میکنند، برکات اونها، خیر اونها به شهر میرسد، اون شهر از عذاب محفوظ میماند، ولی اهل شهر شاید متوجه نباشند. و ما لهم الا يعذبهم الله. خب آیا پس اینها را خدا عذاب نمیدن؟ چرا؟ موجبات عذاب هست، دلیل عذاب که باید عذاب داده بشه هم هست. اینجا خداوند دلائل عذاب را بیان میفرماید. و ما لهم الا يعذبهم الله.
چرا آنها را الله عذاب نده؟ چه شده آنها را که عذاب نمیده؟ و هم یصدون عن المسجد الحرام، این مقتضی اول عذاب، این می طلبت که عذاب داده بشن. آنان باز می‌دارند از مسجد حرام، مسلمانان را برای نماز نمیگذارند، برای طواف نمیگذارند. و ما کانوا اولیاء، خودشان را ولی و متولی مسجد الحرام میدانند، در حالی که الله میفرماید اینها متولی نمیتوانند باشند، اینها صاحبان مسجد الحرام و متولیان امور نمیتوانند باشند. چرا؟ ان اولیاؤه الا المتقون ولكن اکثرهم لا یعلمون. الله میفرماید متولی اونجا نمیتواند کسی باشد مگر اون متقی، اونی که از شرک و از کفر دوری کند. اصل تقوا همینه، الذين يتقون الشرك والكفر، متقی اونه که از شرک و کفر. پس مجاور اونجا، متولی اونجا باید اهل توحید باشه، یکتا پرست باشه، نه اینکه بت پرست و همه چیز پرست. ان اولیاؤه الا المتقون الذين يتقون الشرك. پس الله می فرماید که ولكن اکثرهم لا یعلمون، اما اکثر نمیدانند. این مشرکان خودشان را متولی میدانند خانه‌ای که برای توحید پایه گذاری شده. کعبه را ابراهیم به خاطر توحید و یکتا پرستی بنا نهاد، اما اونجا اینها رفتند صدها بت گذاشتند و شرک میکنند. اینها اولیاء نیستند، اینها متولیان نیستند. متولی اونجا باید که یکتا پرستان باشند، متقیان باشند. و دیگه نمازی که اینها دارن نمازشون مسخره هست، نمازشون هیاهو هست، نمازشون سوت زدن و کف زدن هست. این نماز نیست، این عبادت نیست. و ما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیه، نمازشان نزد بیت نیست مگر مکا هست. مکا یعنی کف زدن. و تصدیه عرض کنم که سوت زدن به اصطلاح، کف زدن و سوت زدن هست اونجا، یا سر و صدا هست، هیاهو هست. بعضی ها میرند عبادت نمی کنند اونجا، فقط شلوغ می کنند. لذا الله تعالی می فرماید اونجا جای تواضع هست، اونجا جای عبادت هست، جای نیایش و تضرع هست. اینا که اینجا میاند مشرکین شلوغ میکنند، کف میزنند، سوت میزنند و هیاهو برا میاندازند. لذا الله میفرماید وقتی که شما چنین هستید فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، عذاب را بچشید به سبب این ناسپاسی، به سبب این کفر. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل